سلام، سجاد شریفیانم. بریم جملات رایج در مورد شغل در انگلیسی رو با هم کار بکنیم. What do you do? What do you do for a living? که این دوتا رو میتونید برای کار بگید. What's your job و اینجور چیزا هم هست. بریم. I've got a part-time job. Where do you work? I work from home. I work in a factory. حالا هر جای دیگه میتونید به کار ببرید. What is your occupation? میبینید اینجا میشنی حرفت چیه، شغلت چیه. I work as a doctor. I'm looking for a job. I'm a teacher. I'm not working at the moment. I'm unemployed. I do the paperwork. I have my own business. Do you like your job? که معنی هر کدوم هم جلوش هست که امیدوارم تو انگلیسی یاد بگیرید و استفاده بکنید. توی سایت راسا زبانی آموزشی هست جملات در مورد شغل که بیشتر در موردش توضیح دادیم. جدی؟ میتونید که اون آموزش رو توی سایت ببینید که جملات بیشتر و کسب و کارهای بیشتری رو توی انگلیسی یاد بگیرید. اگه میخواید 600 تا عبارت کاربردی داشته باشید که باهاش هزاران جمله انگلیسی مثال بزنید، شاهکلید رو پیشنهاد میدم. هر جای ویدیو رو میبینید کلمه شاهکلید رو کامنت بکنید و برای آموزش بیشتر سایت راسازبان.com رو از دست ندید.